خب بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز را شروع میکنیم از استارت مینو، all programs، accessories و ای بار سیستم تولز. در سیستم تولز طور مثال اینجا یک آپشن است به نام کاراکتر مپ. کاراکتر مپ منظورش از همون سمبل هست که ما شما میتونیم یک سمبل مثلا در اینجا انتخاب کنیم، کاپیش کنیم و در یک جای پیست کنیم. این سمبل ها معمولا توسط کیبورد نوشته نمیشه تعداد زیادش. سمبل هایی است که باید از اینجا اد کنین، کاپی کنین یا کات کنین که بعدا از او استفاده کرده بتونین. طور مثال یک دانه سمبل که در کیبورد من نوشته کرده نتونم، مثلا اینی شکل میشه در کدام لسان باشه، اما فعلا من نمیفهم در کدام لسان است که همین سمبل ضرورت میباشه. اینجا به هزاران رقم سمبل دیگه است، هر کدامش انتخاب کنین، فونتش هم فرق میکنه نظر به هر دانش. خب من یک دانه از اینا رو انتخاب میکنم. طور مثال اینی سمبل، این رو میگم سلکت. در کجا اد شد؟ اینجا. من یک دانه سمبل دیگر هم میخوایم اد کنم، اینی سمبل است، سلکت میکنم، این دو دانه اد شد. یک سمبل دیگر انتخاب میکنم، سلکت سه دانه. اینا رو انتخاب کردیم، کاپی. در کجا پیست میکنم؟ طور مثال در صفحه نوتپد. نوتپد رو باز میکنم، کنترل وی. از اینی سمبل در جریان نوشته کردن استفاده کردن میتونم، هر سمبل که باشه. باز سمبل در ورد هم است، همین رقم است. من باز هم در all programs، accessories، system tools. اینجا یک آپشن دیگه است به نام private character editor که نال ما شما میتونیم یک کاراکتر خودمون جور کنیم. این را باز کردیم. اینجا مثلا شماره یک انتخاب میکنین، اوکی. در مثال من یک سمبل جور میکنم. اینا پن انتخاب کردین یا برش انتخاب میکنین، مثل رسمی یا رکتانگولار فرم انتخاب میکنین. یک دانه از این رسم میکنم، میایم از یک دانه از این رسم میکنم، یک دانه به این شکل رسم میکنم، برسه میگیرم، یعنی مثلا چشم جور شده. خب بعد از این را فونت لینک. آیا میخوای کاراکتر سیو کنی؟ یس. خب من این میتونم انتخاب کنم مشخص با یک فونت خاص. ما و شما پیشتر در اینجا دیدیم در accessories، system tools، character map که اینجا فونت های مختلف داریم. نه اینا رو میتونیم یعنی فونت را که جور کردیم به هر فونت مختلف که از امو وصلش کنیم، فقط دمو گروپ ادش کنیم. اما ما میخوایم link with all fonts در تمام فونت موجود باشه. بعدا اوکی. فونت سیف شد. پرایوت کاراکتر را پاس میکنیم، از اینجا هایت میکنیم، میایم در فونت، اینجا را باز میکنیم، یک آپشنش هست انال all fonts. این را انتخاب میکنیم، همون سمبل را که جور کرده بودیم چی میگیم؟ سلکت. اونم سمبل را کاپی میکنیم، میایم در یک جای دیگه، کنترل وی پیست میکنیم. باز از صفحه ورد برین، سایز چه کلان بسازیم، سایز خط کلان بسازین، کلان میشه. همون سمبل اد شد. اینجا سمبل جور کردیم توسط پرایوت کاراکتر ادیتور، یعنی کاراکترهایی را که شما ضرورت دارین اما نیست میتونین از اینجا اد کنین که در ورد، اکسل و پاورپوینت اینا استفاده کرده بتونین. accessories، system tools. خب کامپیوتر چی میکنه؟ کامپیوتر رو باز کن، اکسپلورر کامپیوتر دیگر. کنترل پنل، کنترل پنل رو باز میکنه. در صورتی که اینجا آپشنش نباشه، در روی صفحه نباشه، دفعتا میتونین از اینجا بازش کنین، کدام کار دیگر نداره. دیسک کلیناپ. دیسک کلیناپ چی کار میکنه؟ بعض اوقات درایو سی و درایو دی بعض فایلای اضافه درش میمانه که مثلا یک حصه یا یک جای را در استوریج اونا ذخیره میکنن و اون جای ضایع میشه. فایل اضافه چی است؟ طور مثال وقتی در براوزر شما وبسایت ها را چک میکنین، وبسایت ها را سرچ میکنین، براوزر بعض فایل های اضافی یا عکس های اضافی یا تکست نوشته های اضافی از وبسایت ها جمع میکنه، ذخیره میکنه در کامپیوتر. اونا بیکاره است. اما یک دفعه که وبسایت استفاده کردی کار میاد دیگه به درد نمیاد. باز میتونیم توسط کلیناپ اونو فایل ها را از بین ببریم و غیر از او دیگه فایل ها. من میخوایم طور مثال درایو ای را کلیناپ کنم. میبینیم که داخل درایو ای کدام فایل اضافی است، یعنی بیایم درایو سی را کنیم. اوکی.
اسکانینگ سرویس پک بکاپ فایلز، اسکان کردم یعنی که چقدر فایل های اضافه است که چقدر جای گرفته. و کلیناپ خوب است، بر هر یک ماه یا هر هفته یک بار کلیناپ کنیم دسک که استورج اضافی خالی شود یا استورج که در کامپیوتر است اونها خالی شود جایش. چی می‌کنم که این فایل مثلا اضافی است؟ این حالا میارم. اول اسکان. بعدا اوکی را انتخاب میکنم و اسکان از این بسیار زود تکمیل شد. در این قسمت لیست فایل ها میاره که چی را براتون دیلیت میکنه. یکی هیستوری براوزرز است، کش میموری. براوزرها همون فایل ها را که گفتیم ذخیره میکنن، در کش میموری ها ذخیره میکنن. در اینجا لیستش میاد، بازو را میتونه مارک کنین که دیلیت شد. در ریسایکل بین مثلا فایل های اضافی که باشه میتونین اینجا ریسایکل بین انتخاب کنین که همون فایل ها را از ریسایکل بین هم براتون پاک کنه. و همچنان بعض فایل های اضافه که از یگان سافرها میمونه، بعض سافرها را دیلیت میکنن، فولدر فایل ایناش میمونه، اونا را از جا لیستش میاد به شکل فولدر تک مارک کرده. حالا فعلا ریسایکل بین است و از درایو ای در ریسایکل بین هیچ چیز نیست. بعدن چی میگه؟ میره اوکی دیلیت فایلز. آیا میخوای فایل ها پرمننتلی دیلیت شود یا دیلیت؟ از درایو ای را فایلش اگر باشه و ریسایکل بین خالی میسازه. و این رقم میتونید دیگه فایل ها را کلین اپ کنید. باز هم در اکسسوریز میایم سیستم تولز، دیسک فرگمنتر. دیسک فرگمنتر این اپشن برای چی استفاده میشه؟ اینجا براتون راهنمایی کرده consolidated fragmented files on your computer hard disk to improve system performance. شما وقت فایل ها رو انستال میکنید در کامپیوتر، مثلا نو کامپیوتر انستال کردین، اول در هارد دیسکتان ویندوز انستال شده، باز درایورز انستال شده، باز سافر، به این ترتیب سافرها را پیش انستال میکنید. بعض اوقات ضرورت میشه که یک سافر شما دیلیت میکنید. سافر مثلا از بین هارد دیسک چی میشه؟ ریموو میشه. یک تعداد سافر هست که اگه فایلش میمانه و مثلا یک ایمیج وارد برش میمانه که اگر منتظر میباشه که دفعه دیگه انستال کنی، اما ستینگ پس همراهش یک جای اپلای میشه. باز اونمو جای یا اونمو فایلکایی که مانده کاملا مثلا 200 MB 100 MB یا 10 MB اما جای در هارد دیسک میگیره و اما مقدار MB را که گفتیم اما ضایع میشه در هارد دیسک، برای چیز دیگه استفاده کردن نمیتونی. کار دیسک فرگمنتر اینمیست که امی خالیگاه ها را پیدا میکنه و تمام فایل ها را پس در روی چی میکنه؟ در روی هارد دیسک جمع میکنه و حافظه هارد دیسک همون جای خالی را که پس کرد زیاد میشه. اینی کار دیسک فرگمنتر است یکی. و کار دیگه چی است که رید رایت در دیسک تیز میسازه، یعنی فایل های هارد دیسک همونایشه که زیاد استفاده میکنی، زود استفاده میکنی، در اول قرار میده که رید رایت یعنی خواندن و نوشته کردن بالای از فایل ها برای تیز باشه و فایل ها که زیاد کارآمد نباشه او را در پریوریتی یعنی از پریوریتی بیرون میکشه، از لیست در آخر میبره که سرعت خوانش فایل زیاد شه. خب من میتونم برای دیسک فرگمنتیشن حتی اسکیجول جور کنم. بسیار زیاد تایم میگیره دیسک فرگمنتیشن. یک دیسک که در حالت دیسک فرگمنتر بانین اگر فایل داشته باشه بسیار زیاد وقت میگیره. من میتونم اینجا اسکیجول جور کنم که کامپیوتر در کدام روز یا در کدام تاریخ دیسک فرگمنتیشن فعال شوه انجام شوه. ران آن اسکیجول، بالا اسکیجول انجام شوه و یا اسکیجول نداشته باشه. میگم هفتهوار، ویکلی، دیلی، روزانه. در مثال انتخاب میکنم مندلی، ماهانه. خب دی 1 یا مثلا در ماهانه در کدام تاریخ اجرا شده؟ امروز تاریخ 18 است، من میگم تا هر ماه تاریخ 15 اجرا شده. تایم کدام ساعت شروع شود؟ مثلا در تاریخ 15 هر ماه کامپیوتر من ساعت 12 بجه چاشت بیکار می باشه، در این تایم شروع شود. دیسک کدام دیسک برای دیسک فرگمنتیشن کنه؟ ما مثلا فایل های زیاد در دیسک ای نگاه میکنم، دیسک ای را انتخاب میکنم و یا اگر دیسک سی را بخواین دیسک سی را انتخاب میکنم. بعدا اوکی و اوکی. اسکیجول جور شد به این شکل. 0% دیسک فرگمنتد یا فرگمنتد یعنی 0% فرگمنت است. اولین رو فرگمنت میکنه که ببینه کجایش همین نقص و نواقص داره، بعدا دیسک فرگمنت میکنه، خالیگاهش از بین میبره. چی میگه میره؟ دیسک فرگمنت است. یا انالایز بگوین، اول انالایز میکنه بعد از خودش دیسک فرگمنت میکنه. رن شد. این حال زیاد وقت میگیره تا که دیسک فرگمنتیشن از این همون 100% پروشه.
این هم کار میکنه. وقتی تکمیل شد بعدم کلوز میگم، کدام کار خاص دیگه نداره. من اینا فعلا استاپ میگم، نبانه نشون میشم گپ نیست. سرعت کامپیوتر هم یکذره ضعیف میسازه چرا رم زیاد ضرورت داره. اکسسوریز، سیستم تولز. خب اینترنت اکسپلورر که براوزر است، اینا در اینترنت میخوانه. ریسورس مونیتور، ریسورس در این قسمت شما میتونید ببینید که پروسسورتان فعلا چقدرش استفاده میشه، رم چقدرش فعلا استفاده میشه، هارد دیسکتان و همچنان نتورکتان. در اینجا اوورویو است، چند دانه تب داره. این تا باکس کار که باز میکنیم به نام ویندو میگیم، نه اینا قبلا براتون گفتم. در بعض ویندوها مثلا به این شکل اوورویو سی پی یو میموری کنشته است، این دیزاین ها میباشه که اینا رو به نام تب میگیم. مثلا تب اوورویو میگیم یک صفحه جدا داره، آپشن های مختلف داره. در تب دیسک میگیم صفحه جداست، آپشن های جدا. این میگه کار رو به نام تبز میگن. هر تب آپشن های مختلف میباشه. در تب اوورویو از تمام میموری ها براتون میگه، مثلا از سی پی یو را میگه، از دیسک میگه، از نتورک، از میموری همون رم. میم در رم مثلا میبینیم که 70% یوزد فیزیکال میموری، از 100% رم 70%ش فعلا استفاده شده میگه. و در اینجا اوورویو براتون نشان میده که مثلا سی پی یو به شکل گراف اگر ببینین از سی پی یو چقدر استفاده میشه، از دیسک یعنی هارد دیسک چقدرش استفاده میشه که فعلا در حالت دیسفرگمنتیشن هم مانیم و اپراتینگ سیستم هم روشن است. از نتورک یا از اینترنت چقدرش فعلا استفاده میشه و از رم کم است، باید زیاد نشان بده. اگر جدا جدا میخواین سعی کنین سی پی یو، یعنی سی پی یو هر کور سی پی یو، یک سی پی یو چند دانه کور می داشته باشه، هر کدامش جدا جدا. میموری، رم، دیسک و یا نتورک. فعلا وایرلس ما خاموش است، نباشه. نتورک ما فعال است و وایرلس ما هیچ دیتایی نداره. TCP کانکشن است. خب اینی هم یک ریسورس مونیتور، برای اینکه ببینین حافظه کامپیوترتون چقدر استفاده میشه، یک مونیتور یک بررسی میکنه. اکسسوریز، سیستم تولز، سیستم انفورمیشن. در سیستم انفورمیشن شما میتونین معلومات زیادتر که مربوط کامپیوترتان میشه، مربوط هاردویر و سافتویر، هر دویش در اینجا دیده میتونین. دیسفرگمنتیشن فایل میسازم که کامپیوتر از سلو ساخته کلوز. خب در اینجا در سیستم سامری را در طرف چپ انتخاب میکنیم، در طرف راست معلوماتش را میکشم. مثلا OS نیم، نام اپراتینگ سیستم چی است؟ با نام مایکروسافت ویندوز 7 پروفشنال. از ورژن ویندوز 7 است، ادیشنش چی است؟ پروفشنال. ورژنش چی است؟ ورژن امی ویندوز 7 پروفشنال 6.1.7 اینا نظر به اپدیت چنج شده میره. در کنترل پنل یک آپشن از به نام اپدیت کرده میره این ویندوز چنج شده میره اگر اپدیت برش بیاید از طرف خود کمپانی. مانیفکتچرر از این اپراتینگ سیستم چی است؟ مایکروسافت کورپوریشن است. نام کامپیوتر فعلا یوزر پی سی ماندیم، خود ما شما رو تغییر داده میتونیم. مانیفکتچرر سیستم چی است؟ هاردویر کی جور کرده؟ دل، کمپانی دل. سیستم مدل کامپیوتر چی است؟ انسپایرون 5558. اینجا میتونیم مدل کامپیوتر رو ببینیم. در یک آپشن دیگر هم شاید بلد باشین، در کامپیوتر رایت کلیک میکنیم پراپرتیز، در اینجا معلومات کم میته براتون، معلومات زیادتر اگر ضرورت داشته باشین در این میجاز. سیستم تایپ مادربرد کامپیوترتون چی است؟ 6420. پروسسور کامپیوترتون از کمپانی انتل است، از مدل کورش است، کور i3 است، 1.7 گیگاهرتز سرعتش است. این 1.7 کم است، هر چقدر بالا باشه سرعت پروسسور زیاد می باشه که در با کدام سرعت فرکانسی در چند ثانیه میخوانه دیتا را پروسس میکنه. دل انکورپوریشن بایوس یا مو اپراتینگ سیستم که در اول کامپیوتر از ورژن چی است؟ از دل است و ورژن AO01 است، به این تاریخ جور شده 2015. خب دیگه معلومات هایی که مثلا سیستم دایرکتری بیاست وایش ضرور نیست. اینجا گفته installed physical memory، رم که در این کامپیوتر فعلا از چقدر است؟ 2 جی بی. total physical memory چند گفته؟ 1.92. متوجه باشین بعداً باز کار کنه.
در اینجا 1.92 چرا گفته که 0.8 یا 0.08% دیگه از این در مثلا همی که آپریتینگ سیستم روشن میکنن یا که کش میموری بایوس هست اینی چیزا مصرف میکنه. یک رم را که میخرین طور مثال 2 جی بی میباشه، من رم مندازین در کامپیوتر نشته میباشه چقدر انستال شده 2 جی بی، چقدرش اینی که از توتال فیزیکال میموری باز گفته میشه یوزبل. یا در اینجا دیده میتونین یا بعض کامپیوترها تمامشان نه در سیستم پراپرتیز که میاین بالا از رایت کلیک میکنین پراپرتیز، در سیستم پراپرتیز که میاین اینجا نوشته چی است انستال میموری 2 جی بی، باز در پالی از یک قوس باز میباشن نوشته میباشن مثلا 1.92 جی بی چی است یوزبل. یوزبلش به این معنا که اون قدرش قابل استفاده است. اگر یوزبل از این کم باشه مثلا 1.9 است خوب است، 1.8 خوب است، 1.7 خوب است، 1.6 اگر 1.5 شد رم یعنی بی‌کیفیت است. اگر رم 4 جی بی باشه یا 8 جی بی طور مثال در این دسکتاپ ها 8 جی بی 8 جی بی را انستال میکنین در اینجا نوشته میشه 7.9 جی بی یوزبل یا 7.91 جی بی یوزبل خوبه، تا 7.3 7.2 هم خوب است، از 7.2 کم شد کیفیت رم خراب است. یعنی به این معنی نیست که تا 7.1 کار بده، یعنی تا 7.1 نوشته میشه اما بسیار سلو کار میده، به کیفیت کار میده، بخصوص رمای سامسونگ هم طور است. باز در رم کینگستون خوب است، خوب نتیجه میده. در مثال 4 جی بی وصل میکنیم نوشته میشه 3.987 یا 3.7 یا 3.6 جی بی یوزبل، با 3.4 اینا که شد یعنی رم به کیفیت است، این یوزبل شما است. دیگه باز اینی هر کدام از این کلیک کنین درباره دیگه کامپوننت هاردور و سافر کامپیوتر براتون معلومات میده. سی دی روم چه رقم است، دیسپلی نمایش صفحه چه رقم است، در دیسپلی شاید گرافیک کارت هم براتون بگوید. این ادپتور رم 1 جی بی نه این نیست. دیگه که از اینا بپالین به نام میموری است چی است، باز براتون میگه چقدر گرافیک کارت داره کامپیوترتون. همینا رو بپالین هست. باز هم در استارت مینو آل پروگرامز اکسسوریز سیستم تولز سیستم رستور در کنترل پنل است. تاسک اسکیجولر را کار میکنه. تاسک اسکیجولر یک وظیفه را اسکیجول میکنین یا یک کار را اسکیجول میکنین در کامپیوتر. خب چی رقم؟ طور مثال من میخوایم هر روز ساعت 1 بجه یک برنامه باز شود، یک اسکیجول میکنیم. یا طور مثال هر هفته روز پنجشنبه در ساعت 5 بجه دیگر کامپیوتر خاموش شود یا ریستارت شود. اینی تاسک اسکیجولر است. تاسک اسکیجولر است که بعض تاسک ها را میگیریم و برش یک تقسیم اوقات یا کار برش تعیین میکنیم. خب برای تاسک اسکیجولر جور کردن میایم در این طرف چپ صفحه متوجه باشین نوشته است create basic task یا create task. ما هر کدام از این انتخاب کنم، فرق نمیکنه، یکیش با دیتیلز است یکیش دیتیلز کم داره. نام از این تاسک چی میمانه؟ طور مثال ایمیل هم میتونین اتو جور کنین که در اینی روز یا یک روز بعد یا اینی ساعت یک ایمیل برای یک نفر سند شود اتومات. من شتداونش براتون کار میکنم که مثلا هر روز اینی ساعت کامپیوتر شتداون شود. نام از این میمونم شتداون کامپیوتر. next میتونین دسکریپشن بتین برش. لاینش رو بکشین. فکر نکنین کسی را داخل از او قید کردیم. خب when do you want the task to start؟ چه وقت میخواین که می تاسک شروع شود؟
من این انتخاب میکنم دیلی، ویکلی، مندلی، وان تایم، یعنی یک دفعه یا هر قدر که میتونین. یا when I log on، وقتی که در یوزرم لاگان میشم، یکی لاگ آف است یا لاگان. when a specific event is logged، یک ایونت اگر لاگ شود که بعدا درباره ایونت ما شما میخوایم، هر کاری که در کامپیوتر انجام میدن ایونت میشه، یعنی لاگ میشه، ثبت میشه. when the computer starts، وقتی کامپیوتر روشن شود. من میگم هفته‌وار، next، یا روزانه میتونین، دیلی. از کدام تاریخ شروع شود؟ مثلا من اینجا انتخاب میکنم سر از امروز شروع شود. تاریخ گذشته را اگر بگیرین هم بیفایده است، چرا در گذشته پس میره کامپیوتر شدم کنه. خدا میتونین تاریخ های آینده را بگیرین، سر از اینی تاریخ شروع شود یا سر از تاریخ امروز. کدام ساعت رستارت شدام شود کامپیوتر یا می اسکیجول رن شود؟ من این را انتخاب میکنم حال ساعت 11:28 است. این انتخاب میکنم ساعت 2 بجه. سکندش هم 0 میذارم. AM PM اخوام میفهمه نه؟ AM قبل از ظهر، PM بعد از ظهر. بعد از ظهر انتخاب میکنم. اگر تایم کامپیوترتون نسبت به تایمی که در اینترنت از فرق داشته باشه، باز این سینکرونایز انتخاب میگن که نظر به تایم اینترنت خود عیار بسازه. باز دیتا تایم ما شما موجه یک آپشن هست، میخوایم که چی رقم میتونین به یک سرور تایم بتین کامپیوتر یا با یک وبسایت. ریکار ایوری، هر روز انتخاب کردیم. اینا رو ما میتونم اگر در اینجا بگویم هر یک روز، یعنی هر روز پشت پشت تکرار شده برای این روزه. اگر ما در اینجا نشته کنم 2، یعنی 2 روز باشه. امروز که شد صبح نمیشه، دیگه صبح باز انجام میشه، یک روز بعد میشه. اگر ما در اینجا نشته کنم 3، 2 روز بعد میشه. امروز که تکرار شد باز یک روز نمیشه، دیگه روز نمیشه، 3 روز شد، باز روز دیگه، روز 4م شروع میشه. اگر اینجا انتخاب کنم پیشتر واره که هر روز تکرار شد. next. خب چی کار شود؟ کدام تاسک انجام شود؟ اسکیجولش جور کردیم، نامش ماندیم، چی وقت کدام تایم شروع شود. خب امی اسکیجول چی باشه؟ دیسپلی از مسیج. میتونیم هر روز ساعت 2 بجه بر ما یک مسیج نشان داده شود. و سند ان ایمیل، یک ایمیل روان میکنیم از طریق آوتلوک. چون برنامه ویندوز است، همه کارش مربوط آوتلوک میشه. استارت پروگرام، یک برنامه شروع شد. ما استارت پروگرام انتخاب کردیم، next. پروگرامتون چی است؟ یا امو اپلیکیشن را که رن میکنین چی است؟ براوز میکنین، میتونین اگر آدرسش میفهمین اینجا نوشته میکنین، در غیر از او براوز. اینا ما شما میریم شات داون میکنیم. میایم در کامپیوتر، درایو سی، ویندوز، فولدر سیستم 32، همونجا آدرسش است. اینا هست سافر که ضرورت داشته باشین، باید بفهمین در کجا است. در اینجا یک فایل به نام شات داون است. اینه شات داون. این انتخاب میکنیم، اوپن. در درایو سی، ویندوز سیستم 32 شات داون .exe. به این شکل اگر کدام نوشته را میبینین که سلش داشته باشه، بک سلش. این آدرس است. شات داون .exe شروع میشه. اینا رو من میتونم یگان کدام داخل از این نوشته کنم که مثلا شات داون رن میشه. این شات داون هم کار رستارت انجام میده و هم کار شات داون. من در اینجا باید نوشته کنم /s یا -s. -s یعنی شات داون کنه. میتونم برای تایمر بتم، اما فعلا /s نوشته کردیم. F اگر نوشته کنم، بعض اوقات اگر متوجه شده باشین شما وقتی کامپیوتر رستارت میکنین یا شات داون میکنین، یک مسیج در اسکرین میآید که این برنامه ها میگه واز است، نمیمونه کامپیوتر شات داون شود. شما این طور مثال در اسکیجول میمونین، این شات داونش رن میشه، اما یک برنامه نمیمونه شات داون شود، کامپیوترتون روشن میمونه. باز همونجا یک آپشن هم میآید که شات داون انیوی. همون وقتی که اون مسیج هم میاد در کامپیوتر در وقت شات داون کردن، باز یک مسیج دیگه میاد براتون، یک آپشنش شات داون انوی، به هر صورت شات داون باید شود. اون رو فورس میگن. دی شات داون رو بزرگ میگیم. -F نوشته میکنیم، فورس شات داون شود. این کدش است. بعدا next شات داون شود و این ارگومنت رو نشناخت، فکر کنم سلش است. /s یا /f یکی از اینا است. فاروارد سلش یا بک سلش است. نه فاصله خود داره.
منفی هم باید کار بده. کدای سی اس باید کار بده. یس انتخاب میکنین. نامش شتداون کامپیوتر است. اینی تاریخ یا اینی روز شروع میشه. everyday است چرا یک انتخاب کرده بودیم اگر یادتان باشه. اینی برنامه شروع میشه. با اینی کماند که در آخرش تایپ کردیم. میتونین کماند حذف کنین کامپیوتر شتداون شود. باز اگر میشه کدام برنامه باشه که نمانه شتداون نمیشه. در آخر فینیش. میم در تاسک اسکیجولر لایبرری. اینجا ما برنامه را که جور کردیم به نام شتداون کامپیوتر. اینی مثلا کاسپرسکای آنتی ویروس از خود یک شتداون جور کرده. گوگل از خود یک شتداون یک تاسک جور کرده. سایت بار از خود یک تاسک جور کرده. از ما شما که جور کردیم شتداون. در اینی پایین باز تنظیمات دیگرش هست که میتونیم از این جور کنیم. نامش هم میتونیم تغییر بدیم. تریگرز چی وقت تریگر میشه. اینی وقت نه قسمت پایین میین فکر کنم آپشنش هست که اینو تغییر بدیم. اگر از اینجا نمیشد باز اینجا شتداون کامپیوتر رو دبل کلیک کنین پس میتونیم تغییر بدیم. نامش رو میتونین تغییر بدین. دسکریپشن اد کنین برش. اینجا باز یک آپشن داره run only when user is logged on. فقط اگر لاگان باشه این کار میشه. اگر مثلا لاگ باشه لاگ آف باشه این کار نمیشه. باز شما میتونین اینجا انتخاب کنین run whether user is logged on or not. اگر یوزر لاگان باشه نباشه این کار شه. این دیگه آپشن هایشون هست. تریگرش میتونین ادیت کنین. تایمش پس چینج کنین. روزانه یا هفته‌وار. اکشن کدام کار انجام شه اینی فایل باز شه و میتونین ادیت کنین یک فایل دیگر رو باز کنین به عوضش. conditions مثلا اینجا start the task only if the computer is idle یعنی فریز بهست. در مثال اگر کامپیوتر ما بر 10 دقیقه نه کیبورد نه ماوس استفاده کنم باز کامپیوتر 10 دقیقه بعد ایدل میشه. باز اینجا میتونیم که اگر کامپیوتر ایدل بود باز شروع شه. این تا آپشن های دیگه داره. میتونیم تغییرش بدیم. بالا میتونم میره پس دیسیبل کنم پیش از اینکه دیلیتش کنم که فعلا غیر فعال باشه. دیگه دفعه پس فعالش میسازم. و یا پس اینو چی میکنم دیلیت میکنم. یا پس انیبلش میسازم فعال شه. و یا دیلیتش کردم میتونم که اجرا نشه. این بود یک معرفی کوتاهی از تاسک اسکیجولر که بسیار کارهای دیگر هم انجام میده. خب باز هم میریم در استارت مینو، آل پروگرامز، اکسسوریز و در این قسمت سیستم تولز. در سیستم تولز ویندوز ایزی ترانسفر که ریپورت هست و این قسمت خود ویندوز ایزی ترانسفر است. ویندوز ایزی ترانسفر چی کار میه؟ در ویندوز ایزی ترانسفر میتونین ستینگ یک کامپیوتر انتقال بدین به کامپیوتر دیگه. طور مثال در اینجا 30 دانه کامپیوتر است. ما یک کامپیوتر تنظیماتش جور میکنم. مثلا یوزر اکانت جور میکنم 3 دانه در یک دانه 3 دانه یوزر اکانت جور میکنم. ایمیلش ست میکنم، داکیومنتش جور میکنم، فایل ها را اضافه میکنم. در فولدر میوزیکش اگر میوزیک باشه تمامش حذف میکنم. در پیکچر 3 دانه پیکچر را میمانم. اینترنت فیوریتس که بعداً به نام بوکمارک هم گفته میشه. در اینترنت میخوانیم یگان صفحه‌ای را که میخواین باز هم دج برین بوکمارکش میکنیم. بوکمارک ها را میخوایم از براوزرهای انتقال بدم و ویدیوز و دیگه چیزا را. اینا میارم میتونم دانه دانه در هر کامپیوتر میره کار کنم. بسیار وقت مرا میگیره. من میتونم امی یک کامپیوتر که جور کردیم تنظیماتش کپی کرده برم در تمام کامپیوترهای دیگه. مهم نیست اگر از طریق نتورک میکنین باید در نتورک شبکه باشین. در غیر از اون فلش یا سی دی. اینال من ایره نکست میگم. خب چی رقم میخوایی را انتقال بدی؟ اینجا ان ایزی ترانسفر کیبل یک کیبل یو اس بی به کامپیوتر وصل باشه. در نتورک در شبکه باید وصل باشه و یا اکسترنال هارد دیسک یا یو اس بی فلش یا سی دی. در اینجا براتون پرسان میکنم ما هارد دیسک انتخاب کردیم و در اینجا برای ما پرسان میکنم this is my new computer. این کامپیوتر جدید است به این معنی که از کامپیوتر دیگه بر از این دیتا را انتقال میده. اگر من انتخاب کنم this is my old computer این کامپیوتر است که ما تنظیماتش جور کردیم از این باید انتقال بدم به کامپیوتر دیگه. در اینجا براتون گفتم I want to transfer files and settings from this computer از این کامپیوتر انتقال میدم. این انتخاب میکنم. اینا را اسکن میکنه کدام یوزر کدام تنظیمات داره.
نیو کامپیوتر بسید؟ نیو کامپیوتر یعنی ما اینی را نال جور کردیم در کامپیوتر دیگه که رفتم باز آپشن نیو را انتخاب کنم که تنظیمات از این دو انتخاب کنم، چون ما تنظیمات از این را میگیرم این را اولد انتخاب کردم. دو زیرکش دسکریپشنش هستم باشه. خب این حال اسکنینگ از این تکمیل شد. ستینگ کدامش هم میخواین انتقال بدین. اگر کدام فولدر شیر شدگی هم باشه میتونین انتقال بدین، فایل شیر شدگی یا درایو شیر شدگی. از یوزر یوزابیلیتی پی میتونین امو داکیومنت یاش انتقال بدین. از کیو میتونین. از کیو چقدر شد؟ این 15 جی بی شده. از یوزابیلیتی پی 107 می. من این تک مارکش پاس میکنم که از این آسان انتقال داده شه و از این شیر 90 می. نکست. پاسورد برش میته که کس دیگه از این فایل استفاده کردن نتونه. 1 2 3 ما پاسورد میتونم. 1 2 3 میتونین بدون پاسورد خالی بانین سیو بگین میشه. کار نمیکنه. سیو. در کجا سیو شود؟ مثلا در پن درایو. در داخل پن درایو با نام ویندوز ایزی ترانسفر آیتمز فور اولد کامپیوتر این نامش میمونه مثلا settings یک نام میمونه داخل از سیو شد. اینا را کلوز میکنم. یک لحظه که هنوز ترانسفر نشده. 107 MB. ارسال کنه؟ به این رقم هم میشه. باز بر از یک آپشن دیگه هم داره با نام بکاپ. خب اینا سیوش تکمیل شد. اینا نکست میگیم. خلاص شد. نکست و کلوز. دوباره میایم دمی ایزی ترانسفر یا فایل ترانسفر. این بار باز هم میگم از USB میخوایم استفاده کنیم یا در USB انتقال میدیم یا از USB میگیریم. فایل فرق نمیکنه. بیشتر گفتیم اولد کامپیوتر نه. اینال طور مثال اینمی یک کامپیوتر دیگه است. میایم در اینجا this is my new computer. تنظیمات دیگه کامپیوتر میخوایم در این انتقال بدم. خب از external hard disk یا external USB میخواین استفاده کنین. بله. در کجا است USB؟ این اینجاست. فایل در کجاست؟ اینی به نام از اینی فایل است. اوپن میکنین. پسورد داده بودین نه؟ پسورد next. خب کدامش میخواین که به حساب ترانسفر کنین ستینگش؟ از یوزابیلیتی پی را از شیرد آیتمز. من این تک مارکش پاس میکنم میگم از یوزابیلیتی پی از شیر ترانسفر میکنین 14 MB شیر فایل یا ستینگ شیر که کدام فولدر شیر شده و چی رقم ستینگش میاد به کامپیوتر. به این رقم میتونم من در هر کامپیوتری چی کنم ترانسفر کنم. باز میایم در all programs accessories system tools. خب و این رپورت چه نشان میده که چقدر تا بالا ترانسفر آمده در این کامپیوتر چقدر رفته. فعلا هیچ چیز نیست تا که یک دانه بیاید ترانسفر. این رپورت چه نشان میده. اصل ستینگش هم هست. تبلت پی سی. فولدر تبلت پی سی اون از نامش معلوم دار است. زیادتر مربوط به آپشن هایی میشه که با تبلت باشه کامپیتیبل باشه. مثلا شیپ کلکتور. شیپ کلکتر یا به نام ریکگنایز هندرایتینگ هم گفته میشه. در ویندوز 10 فکر کنم به این نام است که کامپیوتر با دستخط شما آشنا میشه. مثلا در روی تبلت زیاد نوشته میکنین که دست بعضی حرفایی را که نوشته میکنین میشه نشناسید و هر قدر اینمی آپشن بر ازمی هر قدر پرکتیس کنین اون قدر بر کامپیوتر به حساب ریکگنایز میشه. میایم اینجا مثلا یک حرف نوشته میکنین تارگت یا teach recognition highlighting styles. سنتنس میخواین یا نمبر یا سمبل. من میخوام جملات نوشته کنم پرکتیس کنم. next. خب اینجا نور میتونین جملات نوشته کنین. هلو مثلا انتهای جمله. باز میگن save for later یا next. باز دیگه جمله رو نوشته میکنین که به حساب ویندوز بتونه ریکگنایز کنه.
نام از امی سافرشان به نام ریکوگنایز از هند رایتینگ ریکوگنایزر. بعدا سیو فور لیتر میتونید رسند کنین به کسی دیگه از طریق ایمیل که اینایش نمیخوایم دونت سیل رایتینگ سامپلز که به مایکروسافت یا به کسی دیگه میتونین ایمیلش کنین. اپدیت اند اگزیت و یا باز میتونین دیگه هم نشته کنین اما قبول که ریکوگنایز کنه. خب ایناله اینجا مثلا ریکوگنایز اپدیتد هر وقتی رو پرکتیس کرده برین این اپدیت شده میره. باز من در آل پروگرامز اکسسوریز تبلت پی سی تاب تپ که نام از ایام در ویندوز در فرق میکنه. اینا رو میتونین در اینجا مثلا یک چیز نوشته کنین. یک سافر کس که میتونین توسط از این یک چیز را بیرخم نشه مثلا روم 11 شد توسط از اینیا میتونین کرکتش کنین مثلا دیلیت این بالاش خط بکشیم دیلیت میشه و طور مثال سپلیتینگ این رقم خط میکشین جدا میشه. جاینینگ پس این رقم جاین میسازش. کنکتینگش مثلا اینجا براتون گفتم تو یه چیز دیگه عد کرده میره مقصد جور میشه. یا مثلا اینجا میم ده اینجا این رو انتخاب میکنم به عوض از این اس نشته یک سافر که تبلیت داشته باشین بالاش کار کرده برین. میم ده تولز اگزیت all programs accessories از کدام آپشن خاص نداره. ویندوز پاورشل یک فایل است مثل داس که کار کردیم دوام کامند تایپ میشه بازی از داس کرده بالاست برای کامند رایتینگ و مثلا پروگرام نویسی یا پروگرام ترنسلیتینگ سافرز اینا کار میکنه برای ما شما کار. اینجا بعضی فولدرهای دیگه مثلا گیم است در ویندوز پروفشنال گیم کم دارم و در انترپرایز و التیمیت گیم زیاد است. دیگه فولدر که مثلا مینتیننس در مینتیننس بکاپ ریستور اینا رو کار میکنیم. سیستم ایمیج هم کار میکنیم یا سیستم ریپیر دیسک یا اینجا میشه براتون یک راهنمایی کنم دربارش. سیستم ریپیر دیسک چی است؟ یگان دفعه مثلا شما کامپیوتر روشن میکنین ویندوز لود نمیشه تصادفی طور مثال ویندوز روشن نمیشه پیش نمیره. چرا میشه؟ توسط یک سافر کدام چیز از ویندوز دیلیت شده باشه یا از پیش خود شما دیلیت شده باشه که بعدا کامپیوتر که شت داون میکنین یا رستارت میکنین دیگه باز کامپیوتر روشن نمیشه. اینا رو میتونین برای حل از اون مشکل یک ریپیر دیسک جور کنین. یک سی دی یا دیویدی را در دیویدی روم میمانین که رایتبل باشه. من در کرییت سیستم ریپیر دیسک دیویدی را از اینجا انتخاب میکنین که در کدام دیویدی روم اگر 2-3 دانه داشته باشین. بعدا کرییت دیویدی را خودش جور میکنه در آخر کلوز میکنه. خود ویندوز هم در یک فایل کش واره یک ریپیر دیسک جور میکنه که باز بعدا ما شما انستالیشن ویندوز که کار کردیم باز براتون راهنمایی میکنیم چی رقم رستور میکنین چی رقم از سیستم ریپیر دیسک اینا استفاده میکنین. دیسکش از اینجا جور میشه اگر در یک سی دی یا دیویدی دیگه جدا جور کنین و این بهتر است نسبت به این که از خود ویندوز استفاده کنین. از خود ویندوز زیادی اوقات کار نمیته ریپیرش هم کار نمیته رستورش هم کار نمیته اما ریپیر دیسک همیشه وقت کار میته چرا مربوط به ویندوز میباشه. هلپ اند سپورت هر فایل که باز کنین یک هلپ داره کمکتان میکنه این برنامه چی کار میکنه راهنماییتان میکنه. ریموت اسیستنت در معرفی میکنم براتون در نتورک است که از طور مثال یکی ریموت دسکتاپ داریم یکی ریموت اسیستنت. ریموت اسیستنت مثلا ما داخل یک کامپیوتر دیگه میشم او بر من اجازه میده و هر کاری که من در کامپیوترش انجام بدم وام دیده میتونه که چی کار میکنه. باز ریموت دسکتاپ که است وقت داخل کامپیوترش میشم او لاگ آف میشه بر از او دیده نمیتونه که من چی کار میکنم و هیچ کارم او دیگه نه کیبورد استفاده کرده میتونه نه ماوس فقط من از اینجا کار کردم. این ریموت اسیستنت است و او ریموت اسیستنت که هر دوی درس نتورک است. دیگه یک فولدر دیگه است به نام استارت اپ فعلا ام پی تی است. شما بعض اوقات کامپیوتر که روشن میکنین یگان سافتورایی را که مثلا دیکشنری باشه یگان گیم باشه انستال کردین همراه کامپیوتر یک جای روشن میشه که اونو سرعت کامپیوتر کم میسازه. باز بر از اینکه امو شروع نشه این طریقه ساده است که بیاین در استارت اپ و امو را از اینجا دیلیت کنین. سافتور اینا دیلیت نمیشه فقط در وقت روشن شدن بازو که همراه ویندوز یک جای استارت نمیشه و اون خاطر نامش استارت اپ است. باز این که مثلا بعضی سافتورایی که در اینجا میبینین مثلا اینی است کاسپرسکای است اینا روشن میشه با وجودی که در این فولدر نیست
باز اونا را در کنترل پنل ما شما یک آپشن دیگه داره که از اونجا میتونیم بستش کنیم، کلوزش کنیم که کامپیوتر یک جا روشن نشه. چرا در وقت روشن شدن باز سرعت کامپیوتر کم میسازن. سکسسفولی یعنی یک دانه نشد، ایرور داده. خب این بود از اکسسوریز. میایم در کنترل پنل. تمام تنظیمات و آپشن هایی که مربوط کامپیوتر ویندوز میشه در کنترل پنل است. هر رقم آپشن که باشه. اینجا میتونیم نوع نمایش چنج کنیم، مثلا کاتگوری بندی کنیم، آپشن هایی که زیاد شباهت داشته باشن در یک گروپ میایم. و یا میتونین اسمال انتخاب کنین، آیکون های خرد و یا لارج آیکونز، آیکون های بزرگ نشون میده. اکشن سنتر. اکشن سنتر این علامه که بیرقه که در نوتیفیکیشن ایریا میبینین این است. اینی قسمتی که نشته از انگلیش و اینی آپشن ها رو میبینین در کنج صفحه به نام نوتیفیکیشن ایریا گفته میشه. جایی که نوتیفیکیشن میته براتون پیام میته یا نشان میته کدام سافر فعلا فعال است. اینی قسمتش باقی مانده تاسک بار است، از اول تا آخر تاسک بار است. اینجا برنامه‌ای را که فعلا استفاده میکنین یا باز باشه اینجا نشان میده. این است ساخت منو. میایم در اکشن سنتر. مثلا ما فعلا درباره ویندوز اپدیت بر ما مسیج میاد. اکشن سنتر برای اینی است که در موضوعات مهم کامپیوتر براتون یک نوتیفیکیشن میده، یک پیام میده. در مثال ویندوز اپدیت، هر باره که کامپیوتر اپدیت سابقه باشه یعنی اپدیت نشده باشه بر ما یک پیام میاد توسط از اینی بیرقک که کامپیوترتون اپدیت کنین و اینی مسیجایش است. چنج ویندوز اپدیت ستینگ یعنی ستینگ اپدیت ما فعلا خاموش ساختیم، این میگه روشن کو که ویندوز اپدیت گرفته بره. کاسپر اسکای روشن کو میگه. دیگه چی مسیج میده؟ اسپای ویر انواتد سافر پروتکشن، یک آنتی ویروس خود که ویندوز است که ما شما او را میخوانیم میگه او را روشن کنین. ویروس پروتکشن کاسپر اسکای فعال کنین. نتورک فایروال روشن کنین که یک آپشن دیگر کنترل پنل است، او را خاموش ساختیم. برای مینتیننسش مثلا یک آپشن دیگه هم داره به نام ترابل شوتینگ، او هم غیر فعال است، او را میگر فعال کنین. و یا بکاپ ستینگش جور کنین، بکاپ هم میخوانیم. یعنی هر پرابلم و هر مشکلی که مربوط اینی آپشن ها باشه بر ما شما در این اکشن سنتر پیامش میده. میتونین از اینجا آفش کنین، مثلا اینی را آف میکنم که پیام نبیه. این دیگر نتورک فایروال آف میکنم که پیامش در اینجا نبیه. و یا میتونم بیایم در نویگیشن پین، طرف چپش به نام نویگیشن پین است. چنج اکشن سنتر سیتینگ. در اینجا کدامش غیر فعال کنم، مثلا اینترنت سکیوریتی پیام نبیه، بکاپ نبیه پیام، ترابل شوتینگ نبیه، ویروس یوزر اکاونت کنترل نبیه، اسپایویر نبیه و ویندوز اپدیت پیام باشه، پیام بیه. اوکی میگه؟ اونا کلشان هست شد، خاموش شد. در اینجا که میاین درباره ویندوز اپدیت از یا ترابل شوتینگ. اینی در مینتیننس یک دانه دیگه هم از این را ایگنور میکنین که وام هست شد. و از اینجا میتونین مارکش پاس کنین که هیچ پیام نده. و تمامش مارک میکنین که درباره هر کدامش مسیجش براتون میاد. چنج یوزر اکاونت کنترل سیتینگ. این بسیار ساده است. در اینجا مثلا چند دانه لیول است. اینی علامه کاری که در صفحه میبینین، ببینین کلیک پرس میگیرین به طرف بالا و پایین قیمت یک چیز کم زیاد میکنیم، نه؟ والوی یا دیگری یک چیز کم زیاد میکنیم. اینمی علامه که به نام سلایدر میگن. سلایدر از این مثلا کم شد یا زیاد شد. یعنی قیمت از این کم شد یا زیاد شد. در مرحله اول میبینیم چی میگه؟ always notify me، همیشه به ما یک پیام بده. Programs try to install software یا I make changes to Windows setting. اگر در setting کامپیوتر ما تغییرات بیایم یا یک سافتور انستال کنم، دفعتا شما وقتی که انستال میکنین یک پیام، یک باکس باز میشه، باز از تان اجازه میخواد که آیا میخواین این سافتور انستال شود یا نه. اونو بر از اونو پیام است. ما اینا فعلا اوکی میگم. میایم در کامپیوتر یک چیز را میخوایم انستال کنم. ویندو را بگیرم انستال کنم. پیام نداد سامسونگ. فکر کنم یک بار باید ریستارت شود. تمام صفحه تاریک میشه، این پیام نیست. تمام صفحه تاریک میشه، یک باکس به اینی اندازه میاد و ازتون پرسان میکنه که آیا میخواین انستال کنین یا نه. یک اجازه واره میگیره. به مو خاطر نامش یوزر اکانت کنترل از کنترل میکنه که اشتباهی کدام چیز انستال نکنین یا کدام از اینترنت چیز بر در کامپیوترتون انستال نشه.
این پیامش نیست. یک بار استارت کنین میاد، فقط یک مسیج است. باز یوزر کان کنترل مرحله دوم میاریم. Don't notify me when I make changes to computer. یعنی اگر انستال شوه با ما پیام بده، اگر ما تغییرات بیارم در ستینگ کنترل پنل با ما پیام نده. و یا آپشن دیگهش Don't notify me when I make changes to Windows setting. اگر در تنظیمات کامپیوترم تغییر بیارم با ما پیام نده. داخلش هیچ پیام نمیره. اینی دوتاش، اینی دو دانش تقریبا یک چیز است. یکیش اینیش صفحه تاریک میشه، اینیش صفحه تاریک نمیشه. اینجا براتون گفته if it take a long time to dim the display on your computer. صفحه کامپیوتر هم دیم نمیشه. ما اینجا داخل ماندیم که چیز چیزا نخواهیم. خب آرشیو مسیجز تا بالا اگر کدام پیام از طریق اکشن سنتر آرشیو شده باشه لاگ میگه میره. هر کاری که در کامپیوتر انجام میشه شات داون، ریستارت، اینستالیشن، ان اینستالیشن تمامش لاگ میگن. باز ایونتس یا ذخیره میشه. پیامایش هست. که وقتی کلین اپ میکنیم اون مسیج هم از بین میره. دست کلین اپ که پیشتر خواندیم. تا که پیشه فقط لیست نشون میده این وقت اینی کار شده. خب پرفورمنس فورمیشن از خود آپشن داره. بکاپ ریستوری نام آپشن داره از خود جدا. ترابل شوتینگ هم جداست و ریکاوری هم جداست کنترل پنل. این بود اکشن سنتر. آتوپلی را میخوانیم ساده است. باز دیگر روز میریم در ادمنستریتیو. آتوپلی کارش نمیست. وقتی یک فلش یا CD را مندازین دفعتا یک باکس باز میشه نه. مثلا من اینی را اگر فال بانم اوکی بگویم از سیو بگویم این حال فلش را مندازم سعی کنین چی کار میشه. فلش انداختم یا CD را مندازم در کامپیوتر این حال باید پیامکش میه. فکر کنم یک بار رستارت ضرورت داره. دیجا یک باکسک باز میشه. باز از ما پرسان میکنه که آیا میخوای فولدرش رو باز کنی و یا طور مثال آتوپلیش رو روشن کنی و یا هیچ کار انجام ندی. اینجا اما درایو است به نام USB نمی باشه. این اینجا به نام دیوایسز است. اینجا باید پیام بیاره. یک بار کامپیوتر رو رستارت کنم بسیاری آپشنش کار نداد. فقط هم باکسک می ازتان پرسان میکنه که آیا میخواین باز کنین، بسته کنین و یا چی کار. و برای هر کدام از اینا میتونین شما جدا جدا مثلا اگر CD آدیو را مندازین چی کار شود؟ پلی شود مستقیم همراه VLC پلی شود. یکی میدیا پلیر داریم یکی VLC. فولدرش باز شود وقت آدیو CD را مندازین. تیک نو اکشن هیچ کار انجام نشه. و یا ask me every time. اما باکسه که چارکنج باز شد و از من همیشه پرسان کنه که کدام از یکی از اینا را میخوای. و یا طور مثال یک CD یا DVD را که مندازین یا یک فلش را مندازین که خاص بر پیکچرز بوت شده باشه، بوتیبل ساخته شده باشه، کدام کار انجام شد. اینجا همین پیکچرز هست فکر کنم که باز برای کامرام میشه. کامرای دیجیتال که وصل میکنین چی کار شود؟ دفعتا عکسش در کامپیوتر امپورت شود. در لایبرری امپورت میشه. CD خالی یا DVD خالی کات میکنین. ویدیو CD کات میکنین. این دیوایسز رو اینجا لیست نکرده. و یا پس رستور میگن. هر آپشن را که تغییرات آورده باشین دهش به حالت اول برمیگردانه. سیو میگن سیو میشه. و اینی مارک است باید هر وقت که من فلش وصل میکنم باید اون باکس که بر من نشان بده.